صحبت اینجاست که لذت ما توی زندگی چیه؟ اینکه کنار خانواده‌مون، همسرمون، بچه‌هامون، نمیدونم دوست و رفیقمون باشیم، خوشحال باشیم، شاد باشیم، بگیم بخندیم، یا اینکه بریم دور دنیا رو بگردیم، با فرهنگ‌ها و کشورهای مختلف آشنا بشیم، بریم تو طبیعت، اونجا حس و حالمون رو خوب میکنه. ببین لذت ما توی این چیزاست، توی کتاب خوندن، کنار یه شومینه نشستن، یه چای گرم خوردنه. برای همین اینکه آقا ما از صبح تا شب بریم برای یه نفر دیگه کار کنیم که اون آدمه پول بیشتری به دست بیاره و بتونه بیشتر به این لذت ها برسه، قطعا واسه لذت و شادی ما نمیشه. خب و ما داریم همون کارا رو میکنیم، تلاشه رو میکنیم که یه پولی در بیاریم و زمان بیشتری رو بذاریم بابت لذت بردن از همین چیزایی که من دقیقاً درباره‌اش صحبت کردم. پس توی مرحله اول بحث ما سر پوله، سر این که آقا هر چقدر ما پول بیشتری داشته باشیم ما بیشتر وقت داریم که برای خانواده‌مون، تفریحمون و اون لذت‌ها وقت بذاریم. و اگه درباره چاکراها تحقیق کرده باشید، اطلاعات داشته باشید، میدونید که اولین چاکرای ما یعنی چاکرای ریشه، چاکرایی که درباره پول و ثروته. بقیه چاکراها دیگه درباره سلامتی و روابط و بعدهای روحانی ماست. پس اولین پله که ما باید ردش بکنیم این قسمت پولی و مالی مونه. حتی با یکم تحقیق هم ما داریم متوجه میشیم که کسایی مثل حافظ، سعدی، فردوسی به شدت پولدار و ثروتمند بودن و تا جایی که میدونم فردوسی ملاک بوده و خیلی زمینهای زیادی داشته، ملک و املاک زیاد داشته. برای همین بوده که وقت داشتن کتابای اون زمان رو بخونن، کتابای قبل‌ترشون رو بخونن و سالها بیان برای ما شعر و کتاب بنویسن که چندین جلد از هر کدومشون ما الان کتاب داریم. و فردوسی 30 سال عمرش گذاشت برای اینکه شاهنامه رو برامون بنویسه. پس اینا خیلی وقت داشتن برای اینکه به این لذت ها برسن، به سری اطلاعات برسن و خودشون رو نظر حالا روابطی و روحانی رشد بدن. به خاطر اینکه پله اول و پله مالیشون رو حل کردن. خواستم بگم که آقا جدی بگیرید این مسئله مالی رو و سعی کنید یه جوری حلش کنید، یعنی یه جوری باید اون سطح درآمد بیاد بالا که شما وقت داشته باشید برای اینکه به قسمت‌های دیگه زندگی برسید. یعنی مرحله اول زندگیمون، نه همه زندگیمون. سر همینه که فرانسوی‌ها به آمریکایی‌ها میگن که شما زندگی میکنید که کار کنید، ولی ما نه، ما کار میکنیم که بریم زندگی کنیم. لذت ما کار ما نیست، لذت ما همین چیزای ساده توی زندگیمونه که بشینیم کافی بخوریم و کروسانمون